در باب زکات دلیل نداره که باید به امام معصوم داد. گفتن زکات رو بدید. لذا در زمان خود ائمه علیهم السلام اینجور نبوده که زکات رو اجازه بگیرن از ائمه و بدن. بله، پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله امیرالمومنین صلوات الله علیه در ایام حکومتشون میفرستادن زکات بگیرن، اما در باب خمس داره که همشو بدید به امام. اون وقت امام علیه السلام نصفش که سهم امامه مرتبط به صلاح دید خودشونه، نصفش هم به سیدای محتاج میدادن که تو خود روایت داره له الزائد و علیه المعوض. اگه این سهم سادات چیزی اضافه اومد برای امام میشه، ملک امام، له لام ملک. اگر هم کم اومد سهم سادات، امام علیه السلام از سهم امام، سهم خودش صلوات الله علیه میذاره رو سهم سادات به سیدا میده. وقت در خمس همچی دلیلی هست. وقت فقیه جامع شرایط همجور که فرمودن انهم حجتی علیکم و انا حجت الله و روایات دیگه، این در حکم امام معصومه، پس باید از او اجازه بگیرن یا به او بدن. مثل زمان امام معصوم زکات رو میشده بی اجازه امام معصوم بدن به فقرا، بله، اما خمس رو میشده بی اجازه امام معصوم بدن به سیدای فقیر، نه. فرقش همینه.